سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه یه خمیر پیتزای ساده رو ببینیم که مخصوص درست کردن پیتزاهای مختلف به سبک فست‌فودی است. تو این دستور خمیر پیتزا که دستور اصلی خمیر پیتزاست، نه نیازی به تخم مرغ داریم و نه نیازی به شیر. روش درست کردنش هم خیلی راحته. مرحله به مرحله همراه نکات و توضیحات کامل با هم یه خمیر پیتزا درست میکنیم و با هم 3 تا پیتزا رو تست میکنیم تا نتیجه این خمیر پیتزای عالی رو ببینیم. دوستای عزیزم، حین کار یه سری نکته و توضیحات هم میگم تا کسایی که اولین بارشونه با خمیر مایه کار میکنن یه پیش زمینه‌ای داشته باشن در مورد نحوه عملکرد خمیر مایه. درست کردن خمیر پیتزا خیلی راحته. با من همراه باشین تا یه خمیر پیتزای عالی درست کنیم. خب، مواد لازم: ما 3 تا پیمانه آرد نیاز داریم که من از آرد سفید گندم 3 استفاده کردم و چون جذب آردهای مختلف با هم متفاوته، ما به 2.5 الی 3 پیمانه آرد نیاز داریم که حین کار خودتون متوجه میشین که چه مقدار آرد لازمه که استفاده کنیم. شکر داریم، 1 قاشق مربا خوری که وزنش حدود 5 گرمه. این شکر اصلا باعث شیرین شدن خمیرتون نمیشه، نگرانش نباشید. و اینکه میتونیم به جای شکر از عسل هم استفاده کنیم. خمیر مایه داریم، 1 قاشق غذاخوری که وزنش حدود 7-8 گرمه. و اینکه تاریخ انقضای خمیر مایه‌تون رو حتما چک کنین قبل استفاده. نمک داریم، 1.5 قاشق چای خوری که اینم حدود 5 گرم وزنشه. آب ولرم لازم داریم، 1 پیمانه یا 1 لیوان دسته‌دار فرانسوی. آب باید دماش طوری باشه که اگه انگشتتون رو داخل آب نگه دارین گرمای آب رو حس کنین، ولی انگشتتون نسوزه، چون اگه آب داغ باشه خمیر مایه رو از بین میبره و اگه سرد باشه خمیر مایه‌تون فعال نمیشه. و در آخر روغن داریم، 2 قاشق غذاخوری. همین. مواد دیگه لازم نداریم برای درست کردن خمیر پیتزا. خب، برای شروع فعلا آردو میذاریم کنار و میریم سراغ عمل آوردن خمیر مایه‌مون. برای این کار از آب ولرمی که داریم حدود 1/4 رو میریزیم داخل 1 لیوان تمیز و به شکر اضافه میکنیم. حالا دلیل این کار چیه؟ میخوایم یه شرایط مناسب برای فعال شدن خمیر مایه‌مون فراهم کنیم. یعنی یه محیط نسبتاً گرم و رطوبت که با آب ولرم فراهم کردیم و تغذیه خمیر مایه‌مون که با شکر تامین میکنیم. حالا خمیر مایه رو اضافه میکنیم و کمی هم میذاریم تا مرطوب شه. اگه از خمیر مایه فوری استفاده میکنیم و از سالم بودنش مطمئنین، نیازی به عمل آوردن خمیر مایه نیست. اما خب من این کار رو انجام میدم که شامل همه خمیر مایه ها میشه. شما حتی خمیر مایه فوری هم میتونین بذارین که عمل بیاد. از هر نوع خمیر مایه که استفاده میکنین قبل استفاده میتونین بذارین که عمل بیاد و از تازگی و کیفیتش مطمئن شین. در پوش رو میذاریم و حد اکثر 10 دقیقه بهش فرصت میدیم تا خمیر مایه‌مون فعال شه و به صورت کف بیاد روی سطح آب. بعد حدود 4-5 دقیقه به این شکل در اومد خمیر مایه من. حالا شاید خمیر مایه که شما استفاده میکنین کمتر کف کنه و بیشتر طول بکشه عمل اومدنش، اما اگه تا 10 دقیقه خمیر مایه‌تون عمل نیومد و روش حبابدار نشد یعنی خمیر مایه‌تون خراب شده و یا دمای آبی که استفاده کردیم مناسب نبوده. خب، حالا بقیه آبی رو که داشتیم میریزیم داخل یک کاسه. خمیر مایه فعال شده رو بهش اضافه میکنیم و یکم هم میزنیم. میبینین کیفیت خمیر مایه من در حدیه که حجمش هی داره بیشتر میشه. بهش 3 قاشق آرد اضافه میکنم و هم میزنم. بعد نمکم اضافه میکنم و هم میزنم. حالا یه پیمونه از آردو برمیدارم. طرز برداشتن یه پیمونه آردم به این شکلی که اول آردو یکم هم بزنید تا از حالت فشردگی در بیاد و بعد با قاشق پیمونه رو پرش کنید و بعد اینکه پر شد سرش رو صاف کنید تا وزن یه پیمونه آردتون استاندارد در بیاد. الان این یه پیمونه آرد من حدود 125 الی 130 گرمه. البته برای درست کردن خمیر زیاد مهم نیست تعداد پیمونه آرد، اما من خب گفتم این نکته رو بهتون بگم در مورد پیمونه آرد که تو دستورهای دیگه حتما به دردتون میخوره.
حالا این یه پیمونه آرد رو کم کم اضافه میکنم به موادم و مخلوطش میکنم. خب من یه پیمونه آرد اضافه کردم و خوب مخلوطش کردم. حالا بهش روغن رو اضافه میکنم و مخلوط میکنم. میبینین که فعلا خمیرمون خیلی چسبنده است. من یه پیمونه آردم بهش اضافه میکنم کم کم. خب این پیمونه آردمون هم تموم شد. خوب مخلوط کردیم آردو با خمیر. حالا بقیه آردو کم کم اضافه میکنم به خمیرم تا زمانی که خمیرم جمع شد بتونم از ظرف جداش کنم. من دستمو تمیز کردم چون خمیری که به دست چسبیده باعث میشه مواد به دستتون بچسبه و شما تا آخر کار هی فکر کنین که خمیر چسبندگی داره و هی بهش آرد اضافه کنین. دلیل اینکه آردو یک باره اضافه نمی‌کنیم اینه که کیفیت و جذب آردهای مختلف با هم فرق میکنه و من مطمئن نیستم که چه مقدار آرد لازم داره خمیرم و باید کم کم اضافه کنم آردو بهش تا زمانی که خمیرم جمع شه. خمیر پیتزا باید یه مقدار چسبندگی جزئی داشته باشه که حین ورز دادن این چسبندگی کمتر میشه. پس اگه از ظرف جدا شد و تونستین یه کوچولو ورزش بدین و زیاد به دستتون نچسبید دیگه آرد بهش اضافه نکنید، چون آرد اضافی باعث میشه که خمیر پیتزاتون سفت در بیاد و پوک نباشه. خب خمیرم به این حد که رسید من دیگه بهش آرد اضافه نمی کنم چون الان راحت جمع شده دیگه. از 3 پیمونه آردی که داشتیم این نصف پیمونه آرد اضافه اومد. یعنی من برای این موادی که داشتم 2.5 پیمونه آرد استفاده کردم تا خمیرم به این شکل در بیاد و جمع شه. شما شاید کمتر یا بیشتر از این مقدار آرد لازمتون شه. پس آرد و مرحله آخر کم کم اضافه کنید تا زمانی که خمیرتون جمع شه. این خمیر فعلا کمی سفت و اصلا صاف و یه دست و لطیف نیست. حالا روی سطح کارم آرد میپاشم و خمیر رو منتقل میکنم روی سطح کارم. میبینید خمیر در چه حدی چسبندگی داره؟ حالا باید حدود 10-15 دقیقه ورزش بدم تا صاف و لطیف و نرم تر شه و این چسبندگیش کمتر شه. نحوه ورز دادنم هم تو فیلم مشخصه کامل. حین ورز دادن اگه خمیرتون خیلی چسبندگی داشت و نتونستین ورزش بدین میتونین بهش کمی آرد اضافه کنین. و اگه سطح کار ندارین و میخواین خمیر رو توی ظرف ورزش بدین، تو ظرفتون کمی بهش آرد اضافه کنین تا جایی که بتونین ورزش بدین و زیاد به دستتون نچسبه و داخل ظرف حدود 10-15 دقیقه خوب ورزش بدین خمیر رو تا صاف و یه دست و نرم تر شه و چسبندگیش کمتر شه. ببینین رفته رفته خمیر چسبندگیش کمتر میشه و نرمتر و لطیفتر میشه، اما باز یه مقدار جزئی چسبندگی داره که باید این چسبندگی رو حتما داشته باشه. یه نکته هم در مورد کار با خمیر بگم. اگه حین کار با خمیر خیلی کند عمل کنی خمیر میچسبه به دستتون. ببین الان من دستمو که آروم از خمیر جدا میکنم چسبندگیش بیشتره، اما وقتی سریعتر کار میکنم خمیر اصلا به دستم و سطح کارم نمیچسبه و اینکه میتونید هر از گاهی خمیر رو بکوبین به سطح کارتون. اینم یکی از روش‌های آماده کردن خمیره. این روش هم خیلی خوب جواب میده برای کسایی که با ورز دادن مشکل دارن. میتونید خمیر رو بردارین و بکوبین به سطح کارتون. ورز دادن خمیر باعث میشه که گلوتن موجود در آرد آزاد شه و چسبندگی خمیر کمتر شه و خمیرمون با کیفیت و لطیفتر و پوکتر در بیاد. اما چسبندگیش کامل نباید از بین بره. ببینید فعلا یه چسبندگی جزئی داره. خب من خمیر رو حدود 1 رو ورز دادم و به این شکل در اومد. هم نرمتر شد و هم صافتر و لطیفتر و چسبندگیش هم حین ورز دادن کمتر شد. حالا خمیر رو به این شکل شونه کنید. و داخل یه ظرف رو چرب میکنم و خمیر رو میزنم داخل ظرف.
روشو خوب میپوشونم و یه پارچه میندازم روش تا 1 ساعت استراحت کنه. یا تا زمانی استراحت کنه که حجمش حدود 2 برابر شه. اگه دمای محیط سرده، مثلا توی فصل زمستون، بهتره که با پارچه ضخیم‌تر یا با پتو بپوشونید ظرفتون رو، یا بذارینش کنار بخاری یا شوفاژ یا یه محیط گرم. و اگه خمیر بعد استراحت پف نکنه، یعنی خمیر مایع‌تون مشکل داشته. بعد حدوداً 1 ساعت خمیر من در این حد حجمش بیشتر شد. حالا خمیرم رو جمع میکنم و روی سطح کارم خیلی کم آرد میپاشم و خمیر رو یک کوچولو ورزش میدم تا پف خمیر رو بگیرم. از خمیرم به اندازه‌ای که لازم دارم برمیدارم و بقیه خمیر رو دوباره میذارم داخل ظرف و روش رو میپوشونم. این خمیر رو من نسبت به اندازه ظرفم برداشتم. شما میتونید بزرگتر یا کوچیکتر بردارین خمیراتون رو. خمیر رو به شکل چونه در میارم و روی سطح کارم آرد میپاشم و یه مقداری هم روی خمیر آرد میپاشم و خمیر رو به اندازه ظرفم باز میکنم. من میخوام دور خمیرم ضخیم باشه و به این شکل بدون نیاز به وردن خمیر رو بازش میکنم. شکل خمیر و ضخامتش هم به خودتون بستگی داره که در چه حدی باشه. اگه دوست داشتین میتونین با وردن هم باز کنین خمیر رو. خب حالا خمیر رو انتقال میدیم داخل ظرف پیتزا. اگه ظرفتون نچسبه که لازم نیست ظرف آماده کنین، چون کف خمیر کمی آرد چسبیده و اصلا به ظرفتون نمیچسبه بعد پخت. در غیر این صورت میتونین به این شکل کف ظرفتون رو خیلی کم آرد بپاشین و خمیر رو بذارین داخل ظرف و اندازه خمیر رو تنظیم کنین. حالا با چنگال چند تا سوراخ روی خمیر ایجاد میکنم تا خمیر بتونه نفس بکشه و حین پخت زیاد پف نکنه. اگه دوست دارین که خمیرتون پف کنه، این کار رو انجام ندید. حالا یه پیتزا درست میکنیم که ببینیم نتیجه خمیرمون چطور در میاد. یه مقدار سس میریزم. حالا یکم پنیر پیتزا، ژامبون گوشت، ژامبون مرغ، گارچ. من گارچم کمی تفت دادم که آب نندازه حین پخت. ذرت و دوباره پنیر پیتزا. شما هم از هر موادی که دوست داشتین میتونین استفاده کنین. دور خمیرم میتونین بزنین همینطور ساده بمونه یا اینکه بهش رومال بزنین تا خوش رنگ تر شه. من برای رومال از زعفران استفاده میکنم. حالا اینو میذارم توی فری که قبلا گذاشتم گرم شده تا با دمای 200 درجه حدود 20 دقیقه یا 25 دقیقه بپزه. انتهای پختم گریل رو روشن میکنم تا پنیر طلایی شه. خب اینم از نتیجه پیتزای ما. عالیه، هم ترده و هم خمیرش پوکه پوکه. من دور خمیر رو ضخیم درست کردم که شما پوک بودن و ترد بودن خمیر رو ببینید. میبینید خمیر رو عالی پخته. کیفیت این خمیر پیتزا بی‌نظیره. حالا با باقی مونده خمیرمون من یه خمیر پیتزا به شکل ساده هم درست میکنم که نحوه باز کردن خمیر ساده هم ببینین که چقدر راحته بدون وردنه. مثل همون روش قبلی روی خمیر آرد میریزم و باز میکنم خمیر رو، ولی این بار دیگه دور خمیر رو ضخیم‌تر در نمیارم. حین باز کردن خمیر میتونین از دو طرف خمیر رو بکشین تا راحت تر باز شه. به این شکل هم میتونین خمیر رو روی دستتون نگه دارین و هی از اطراف بکشین خمیر رو تا به اندازه دلخواهتون برسه. خب اینم از یه خمیر پیتزا ساده. حالا میذارمش داخل قالب.
حالا با این خمیر یه پیتزای پپرونی درست کنیم ببینیم چطور در میاد. اینم از پیتزای پپرونی و اینم از خمیر عالی ما. من یه پیتزای ساده دیگه هم درست کردم از همون پیتزا خیابونیای ایرانی. اینم از خمیر فوق‌العاده با کیفیت ما. شما میتونید با این خمیر انواع پیتزا رو درست کنید. تو ویدیوهای بعدی هم انواع پیتزا رو با هم درست میکنیم و چند مدل خمیر پیتزای دیگه هم بهتون آموزش میدم. چون ما به روش‌های مختلفی میتونیم خمیر پیتزا درست کنیم. حالا این آموزشی که من براتون گذاشتم دستور اصلی درست کردن خمیر پیتزا بود. شما اگه کار با خمیر و خمیر مایه رو یاد بگیرین که تو این ویدیو من کامل بهتون آموزش دادم، میتونید انواع پیتزاها، نونا و شیرینی‌ها رو هم خیلی راحت درست کنید. حتی آموزش شیرینی دانمارکی هم که من تو پیج گذاشتم با خمیر مایه درستش کردم. میتونید خیلی سریع یاد بگیرید و شیرینی دانمارکی خیلی خوشمزه‌ای درست کنید. دوستای عزیزم ممنون که همراهیم کردین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.